بله، یعنی دین مقدمه، دین مقدمه. چند تا که تو روایات داره، یکی پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، یکی امیرالمؤمنین صلوات الله علیه، اینا از نظر شرعی ارث هیچی نداشتن. چرا؟ چون دیونشون بیش از اون مقداری بود که ملک داشتن. اما پیغمبر صلی الله علیه و آله که روایت داره 7 سال حضرت امیر صلوات الله علیه حج تشریف می بردن و در منا می گفتن اعلان کنن کی از پیغمبر طلب داره بیاد از من بگیره. وقت دیونشون امیرالمؤمنین هم که روایت داره ظاهرا 700,000 مدیون بودن، با اینکه کل اموال حکومت دستشون میمد. مدیون برای زندگی شخصیشون هم نبودن. و 700,000 اون روز اگر دینار بوده یعنی به قیمت 700,000 گوسفند. چقدر میشه؟ اگر هم درهم بوده معادل 70,000 گوسفنده. که روایت داره امام حسن علیه السلام تو زحمت افتادن، مدت‌های خورده دینای پیغمبر امیرالمؤمنین صلوات الله علیه دادن.